امشب در 24 شروط آمریکا برای حمایت از حکومت آینده در سوریه. واشنگتن میگه با مخالفان مسلح سوری سوری و اسرائیل در تماس نزدیکیم. هشدار نتانیاهو به حاکمان جدید دمشق بعد از حملات سنگین به مواضع نظامی در سوریه. نخست وزیر اسرائیل میگه اگر جمهوری اسلامی دوباره مستقر بشه، واکنش‌های اسرائیل شدیدتر میشه. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. وزارت خارجه آمریکا ساعتی پیش با انتشار بیانیه اعلام کرده آمریکا از گذار سیاسی در سوریه که با رهبری و مالکیت مردم این کشور همراه باشه حمایت کامل میکنه. در این بیانیه آمده دولت جدید سوریه باید احترام کامل به حقوق اقلیت‌ها بذاره و از استفاده این کشور به عنوان پایگاه تروریسم جلوگیری کنه. آنتونی بلینکن وزیر خارجه آمریکا هم تاکید کرده واشنگتن اقدامات هیئت تحریر شام رو ارزیابی میکنه و فقط به صحبت‌های این گروه اکتفا نمی‌کنه. خبرنگارمون سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا به ما پیوسته. شرایط بسیار پیچیده سمیرا، از یک طرف آمریکایی‌ها خیلی خرسندن طبیعتاً به خاطر سرنگون شدن بشار اسد، ولی عملاً الان فعلاً تا این لحظه کسی زمام امور رو در سوریه در دست داره که جایزه $10 میلیون آمریکا براش تعیین کرده. همینطوره، خوشبینی برای ایالات متحده وجود داره، اما شرایط هم نامعلوم هست. بحث الجولانی هست، بحث پولی که برای سر او تعیین کردند، بحث حیات تحریر الشام که چگونه فهرست کردن در گروه‌های تروریستی. همه اینها هست، اما بر اساس چیزی که ما روز گذشته در کنفرانس خبری از وزارت خارجه از آقای میلر شنیدیم، خودشون رو به این نبستند که اینها رو از اون گروه در نیارند، که اون پاداشی که برای سر الجولانی گذاشتند رو در واقع لغو نکنند. اینها همگی براشون گزینه‌های محتمل هست، مشروط بر این که اون چیزی که مایل هستند رو در سوریه ببینند، که شاید بشه همین شروطی اسمش رو گذاشت که الان داشتی بهشون اشاره می‌کردی. یعنی این نادانستن، این همه شک و شبهه‌ای که وجود داره راجع به آینده سوریه هست، اما از طرفی یک چشم‌اندازی وجود داره برای اینکه شاید امور به سمت بهتری برای ایالات متحده پیش بره. اون چیزی که میشه حس کرد هم از صحبت‌هایی که آقای بایدن انجام دادن، از سفری که آقای سالیوان میخواد انجام بده، از این مقام‌های وزارت خارجه که رفتن به منطقه، این هست که در تلاشن یک تاثیرگذاری انجام بدن، در تلاشن تا ببینند که چگونه میتونند رابطه دولتی که در سوریه بر سر کار خواهد آمد رو با ایالات متحده بدل به یک رابطه عادی بکنند. اینها در تلاشن که این کار بکنن و فقط هم ایالات متحده نیست. اگر صحبت‌های آقای پسکوف سخنگوی کرملین رو امروز هم نگاه بکنیم، روسیه هم در تلاشه که این تاثیرگذاری رو انجام بده. در واقع شرایطی هست که بسیاری از طرف‌های درگیر مایلند که رویکردی داشته باشند که یه سهمی بگیرن، بتونن یک اثرگذاری بکنن، شرایط رو به نفع خودشون تغییر بدن. ایالات متحده هم به همین ترتیب شروطی که گفتی در این روزها زیاد شنیدیم، بحث احترام به حقوق اقلیت‌ها رو ایالات متحده اینجا زیاد گوش زد کرده به سوریه، و از طرفی هم میدونیم که اون چیزی که مد نظر دارن در رابطه با اسرائیل این هست که خب از این چیزی که خاورمیانه در شرایط فعلی هست تنش‌ها بیشتر نشه. آقای ترامپ اگرچه که در شبکه اجتماعی خودش متنی رو نوشته و گفته بود این جنگ ایالات متحده نیست، ما باید عقب بشینیم تا امور خودشون راه خودشون بکنند، اما اینجا و آنجا از تحلیلگران داریم میشنویم که ایالات متحده اتفاقا الان یک فضای بسیار حاصلخیز و مناسبی رو در دست داره. بلومبرگ یک مقاله رو نوشته به قلم هیئت تحریریه این نشریه و دارن به آمریکا این توصیه رو میکنند که 3 نکته رو اولویت خودش قرار بده. اول اینکه اجازه نده گروه‌های اسلامگرای افراطی مثل داعش بخوان ظاهر بشن، دیگر اینکه با دول اروپایی کار بکنن، با متحدان منطقه کار بکنند که بتونن گروه‌های مختلف در سوریه رو کنار
کنار هم زیر یک پرچم جمع بکنن، یک دولت قوی محوری و مرکزی تشکیل بدن. و بحث دیگر استفاده از ضعف دشمنان ایالات متحده است، یعنی روسیه و جمهوری اسلامی. بلومبرگ داره به دولت آتی آقای ترامپ توصیه میکنه که کمی بره به سمت روسیه، یک کم از مواضع اوکراین دور بشن و از این طریق بتونن به یک توافقاتی برسند که نقش ایالات متحده در سرنوشت سوریه و مردم سوریه رو پررنگ‌تر بکنه. فرداد. ممنونم از تو سمیرا قرایی، خبرنگار ما در وزارت خارجه آمریکا از واشنگتن دی سی. آروا دیمن، خبرنگار ارشد سابق CNN و بنیانگذار خیریه اینارا از استانبول هم به ما پیوسته. خیلی ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتی. میدونم که الان محتاطانه خیلی ها خوشحالند از اینکه بشار اسد سرنگون شده، اما یک نگرانی جدی آروا وجود داره، به خصوص برای بیننده‌های ما در ایران که بیشتر از 40 سال تجربه یک حکومت اسلامی رو دارن و اینه که بسیاری از آزادی‌های مدنی، بسیاری از حقوق زنان زیر یک حکومت اسلامی بیشتر از گذشته حتی ضربه ببینه. چقدر این نگرانی‌ها به نظرت مشروعه؟ خب نگرانی‌های خیلی مشروعی هستند، ولی از سوی دیگر این رو هم باید بهش واقف باشیم که یک تغییر و تحول یا دگردیسی که هیئت تحریر شام تحت رهبری جولانی در این 13 سال اخیر داشتند. البته که همه واقف هستند که اینجا چه خطری به طور بالقوه موجود هست، متوجه کشور هست. خود سوری ها هم این رو به شما خواهند گفت که خیلی خیلی ممکنه پرآشوب باشه این دوران گذار، اما همون سوری ها هم به شما خواهند گفت که ما کسانی هستیم که میخوایم خودمون این قضیه رو حل و فصل کنیم. تا این لحظه جولانی نشون داده نه فقط از نظر نظامی که داره بلوغ هست، بلکه از نظر سیاسی هم از خودش نشون داده که داره بلوغ هست. درس‌های عراق رو آموخته، درس‌های لازم از اسلاف هیئت تحریر شام و جبهه نصرت، اشتباهاتی که اونجا مرتکب شدن در حلب و جای دیگه، این درس‌ها رو آموخته و می‌بینیم که بعد الان اگه لفاظی‌هاش رو ببینیم بعد از اینکه از حلب به ادلیب رفته، چیزی که داره میگه تقریبا چیزی که همه میخوان بشنوند. و خب این یکی از سوال‌ها همینه که آیا صرفاً داره لفاظی میکنه یا اینکه واقعاً به منصه عمل اینها رو خواهد رسوند. این رو هم باید توجه کنیم که این تنها گروه موجود در سوریه نیست و افراد بسیار فعال دیگری هم در داخل و خارج این کشور هستند که برنامه‌ریزی کردن برای فردای سرنگونی اسد، اینکه چطور سوریه‌ای که خودشون میخوان رو شکل بدن. این اپوزیسیونی است که برای بیش از یک دهه منتظر چنین روزی بوده، براش کار کرده. و من یادم میاد که مثلا در همون سال 2012 وقتی که اون تندروهای مذهبی ظاهر می شدن، برخی از اون فعالان ابتدایی در اون دوره هسته این اعتراض‌ها رو اگر بهش توجه داشته باشیم آزادی و دموکراسی بود و بسیار از اون اکتیویست‌ها حتی اون زمان در سال 2012 هم میگفتن ما آگاه هستیم که شاید مجبور بشیم که انقلابی داشته باشیم بعد از این اولین انقلاب. همین الان که داریم صحبت میکنیم ایالات متحده محتاطانه ابراز خوشبینی کرده، اما رهبر همین گروه جزء لیست تروریستی آمریکاست. جایزه $10 میلیون برای سر او قرار دادن. چقدر فکر میکنی که آمریکا الان در موقعیت دشواری قرار داره برای اینکه بخواد روی زمین نفوذ ایجاد بکنه در تحولات سوریه؟ خب صرف نظر از جایزه‌ای که بر سر جولانی گذاشتن، باید توجه داشته باشیم که اکثریت سوری‌ها، برای اکثریت سوری‌ها آمریکا تقریباً هیچ اعتباری نداره. طبعاً سوری‌ها فراموش نکردند که آمریکا در دوره اوباما اجازه داد که سوری‌ها به حال خودشون رها بشن، خطوط قرمزشون رو در اون حملات شیمیایی بشار اسد سال 2012
2012-2013 اجازه داد که اون خطوط قرمز رد بشن، شکسته بشن و بعد هم سوری ها رو به امان خدا یا در برابر روس ها تنها رها کرد. بنابراین حالا می‌بینیم که پرزیدنت ترامپ توییت هایی کرده که گفته که اصلا آمریکا باید خارج از سوریه بمونه و این چیزی که سوریه ها هم میخوان و این خیلی از سوریه ها نه فقط در مورد آمریکا بلکه در مورد کشورهای دیگه هم پیامشون اینه که از امور داخلی سوریه پرهیز کنید. ما خودمون میخوایم که این وضعیت رو سر و سامان بدیم، ما میخوایم بر سر میز گفتگو بنشینیم و ما میخوایم که سوریه‌ای رو بسازیم که خودمون میخوایم. اما خب بعضی مسائل باید تغییر کنن، نه فقط بحث جولانی بلکه نیروی مبارز او باید که به هر حال تغییر رویه‌ای در اون و در جایگاهش و در مواضعش ایجاد بشه و به فرض که از فهرست تروریستی هم خارج بشه، آیا این رو میشه در مثلا ارتش سوریه آینده ادغام کرد؟ اینها مسائل بغرنج هستن که باید باشون دست و پنجه نرم کنن و خب این واقعیت است. فردی که به عنوان یک تروریست و سازمانی که به عنوان سازمان تروریستی فهرست شده بود الان داره حکومت کشور رو در دست میگیره. ببینید در اسرائیل هم مثلا IDF نیروی دفاعی اسرائیل قبل از اینکه اسرائیل تأسیس بشه به عنوان یک کشور، بریتانیایی‌ها اون رو یک سازمان تروریستی اعلام کرده بودند. بنابراین این مسبوق به سابقه هست. همطور که اشاره کردی دونالد ترامپ گفته که نمیخواد اصلا کاری با کار سوریه داشته باشه، ولی میدونیم که در این 10-12 سال گذشته بسیاری از کشورهای جهان و منطقه منافع گسترده‌ای در سوریه داشتن، از جمهوری اسلامی ایران بگیر تا ترکیه که الان نقش بسیار موثری روی زمین داره بازی میکنه، تا فدراسیون روسیه، تا بعضی از کشورهای عربی حاشیه خلیج فارس مثل عربستان سعودی و اماراتی ها. چطور به نظر دولت و حکومت جدید سوریه میتونه مانور بکنه بین این همه دستهای خارجی که میخوان هر کدوم سوریه رو به سمت خودشون بکشونن؟ فکر میکنم اینجا نکته کلیدی این باشه که آیا این کشورها هنوز تلاش خواهند کرد که اعمال نفوذ کنند یا اینکه دست کم به نیروهای حاکم کنونی در سوریه مجال نفس کشیدن رو بدن که بتونند که شالوده‌های دولت جدید رو بنا کنند. ایران تقریبا از معادله خارج، روسیه هم تا حدی از بازی خارج شده. البته گفتگوهایی داشتن که بتونه بلکه اون یکی دو پایگاه نظامی رو در اون بنادر سوری حفظ کنه. ترکیه البته میتونه نقش مثبت یا منفی داشته باشه. خیلی جالب بوده که ببینیم که هیئت تحریر شام گفتگوهایی رو داشته با نیروهای کرد که خب ترکیه اونها رو تروریستی حساب میکنه. بنابراین تلاش کردن که با اینها گفتگو کنن تا آتش بس بینشون ها برقرار بمونه بین هیئت تحریر شام و کردها. و خب میدونیم که بخش از سوریه ها مورد حمایت ترکیه هستن و ترکیه همزمان میگه که YPG یا یگانهای دفاع خلق که کرد هستن و حمایت آمریکا رو هم ازش برخوردارن، اینها نباید که بر سر میز مذاکرات بنشینن. این برای ترکیه یک خط قرمز هست. بنابراین ترکیه به صورت بالقوه میتونه نقش غیر سازنده‌ای رو ایفا کنه. بنابراین همه این مسائل هست. نکته کلیدی اینه که آیا به واقع همه خارج از امور داخلی ترکیه سوریه خواهند بود و اجازه کار خواهند داد به خود سوری ها یا خیر؟ ما می‌بینیم که تا اینجا این نیروهای اپوزیسیون نگاه کردن چیزی که داره در کشورشون اتفاق میفته و چیزی که داره در کشورهای همسایه میفته. بنابراین تلاش خواهند کرد که روابطی با همسایگان خودشون ایجاد کنند که سناریوهای منفی رو منتفی کنه. مردم سوریه خیلی فداکاری کردن، خیلی هزینه دادن. 500,000 نفر تقریبا 500,000 نفر کشته شدن، میلیون ها نفر آواره شدن، 10,000 نفر در زندان ها ناپدید شدن و این زخم ها همچنان زخم های واقعی و برقرار هستند. هیچ ملتی تا این اندازه فداکاری نکرده
و خب بهای گزافی رو پرداختن. مردم سوریه تسلیم نخواهند شد. اگر سوریه در مسیر خواست اکثریت نباشه، مردم سوریه همچنان از فداکاری دست نخواهند کشید. اشاره کردی به درد و رنج و مصائب سوری‌ها در این بالای یک دهه گذشته. بالای 500,000 نفر همونطور که گفتی کشته شدن. این طبیعتاً خشم زیادی هم ایجاد میکنه. چقدر دشوار خواهد بود از منظر انسانی برای سوری‌ها که این خشم رو بتونن برش فائق بشن؟ بسیار سخت خواهد بود. باید که یک پروسه، یک فرایند منسجم پاسخگویی و پاسخگو کردن باشه. ما در صفحات تلویزیون شاهد آزاد شدن زندانی ها بودیم. من همچنین تصاویری دیدم در یکی از این بیمارستان های نظامی، انبوه اجساد که روی هم انباشته شده بودند، قبرهای بینا و نشان که باید دوباره حفاری می شدند برای تعیین هویت بقایا. اینها بسیار دردناک است و خب سوری ها در واقع گیر افتادن از یک سو بین خوشحالی سقوط ناشی از سقوط یک دیکتاتور و درد و رنج ناشی از هزینه‌ای که مجبور شدن بپردازن برای رسیدن به این مقطع. نیاز هست به شکیبایی زیاد، به بلوغ احساسی و البته پاسخگویی و عدالت. باید که عدالت برقرار بشه برای اون چیزی که اتفاق افتاد تا مردم بتونن که این زخم‌ها رو التیام ببخشن و به جلو نگاه کنن و به عنوان یک ملت به جلو حرکت کنن. ممنونم از تو. آروا دیمن، خبرنگار ارشد سابق CNN و بنیانگذار خیریه اینا را از استانبول با ما. بنیامین نتانیاهو ساعتی پیش گفت اسرائیل خواهان برقراری رابطه با حاکمان جدید در دمشق، اما در عین حال هشدار داد اگر به جمهوری اسلامی امکان حضور دوباره در سوریه داده بشه، اسرائیل پاسخی قهرآمیز نشون میده. این هشدار نتانیاهو بعد از اونه که وزیر دفاع اسرائیل اعلام کرده نیروی دریایی این کشور ناوگان سوریه رو در عملیات دوشنبه شب منهدم کرده. شرکت امنیت دریایی امبری هم اعلام کرده که اسرائیل روز دوشنبه دست کم 6 کشتی نیروی دریایی سوریه رو در بندر لاذقیه هدف قرار داده. بیشتر رویترز گزارش داده بود که ارتش اسرائیل به حدود 25 کیلومتری جنوب غربی دمشق رسیده، اما سخنگوی ارتش اسرائیل این خبر رو تکذیب کرده. اسرائیل کاتس وزیر دفاع اسرائیل هم هشدار داده هر کس راه اسد رو دنبال کنه مثل اسد به پایان خواهد رسید. هر کسی راه اسد رو دنبال کنه پایانش مثل اسد میشه. ما اجازه نمیدیم که یک گروه تروریستی اسلامی افراطی علیه اسرائیل اقدام کنه. ما هر کاری که لازم باشه برای از بین بردن تهدید انجام میدیم. امید معماریان، روزنامه‌نگار از دیترویت، و بن سبتی، پژوهشگر ایران اسرائیل از تل آویو به ما پیوستن. آقای سبتی، خب یک موقعیت بسیار استثنایی الان در منطقه به وجود آمده، ولی با این یورش‌ها و حملاتی که اسرائیل پشت سر هم داره میکنه و حتی سرزمین‌های بیشتری رو در بلندی‌های جولان داره اشغال میکنه، چقدر این نگرانی وجود داره که تنش رو با دولتی که هنوزم خیلی پاش روی زمین صفر نیست بیشتر بکنه؟ سلام به شما و بینندگان. بله، در نظر اول به نظر میاد که اسرائیل انگار از یک فرصتی برای تصرف و برای نابودی نسبی مثلا سوریه داره پیش میره، ولی اصلا چهره و تصویر اینطور نیست. اسرائیل میخواد برای شاید اولین بار در عمرش راه ممانعت رو پیش بگیره و راه جلوگیری از به وجود اومدن یک حزب الله دوباره یا حتی تقویت دوباره حزب الله یا گروهایی که میتونن بهش صدمه بزنن، این راه رو پیش گرفته. به خاطر همین اگر توجه کنین، نابودی این سلاحایی که در دست ارتش سوریه بود، اینها به خاطر اینکه همیشه در فلسفه ارتش اسرائیل دو مسئله هست: توانایی‌های دشمن و منظورها و آرمان دشمن. منظورها و آرمانها رو نمیشه از بین برد، مثلا عقاید حماس یا عقاید حزب الله یا جمهوری اسلامی، اینا رو نمیشه از بین برد، چون در باور مردم هست، ایدئولوژی هست و راستش رو هم بگیم اسرائیل وقتی برای همچین کارهایی نداره، اما توانایی ها رو میخواد کنار بزنه، نابود کنه که اونها این کشتی ها رو، این موشک ها رو، این تانک ها رو، هواپیماها رو برای استفاده به ضرر اسرائیل اینها استفاده نکنن. اسرائیل در واقع با هیچ کدوم از اینها هیچ
درگیری نخواهد داشت و این پیشروی هم در مرز جولان به خاطر اینکه باز میخواد از اون مرز اصلی دفاع کنه یکم پیش میگیره تا اینکه پس نیفته به قول معروف. به خاطر همین این دو اقدام رو انجام میده، اما این مسائل هم با اطلاع آمریکا بوده و دیگر کشورها بوده. برای همین این مسئله موقتی هست و اسرائیل به خاک خودش برخواهد گشت. حتی خوشحال خواهد بود مثل همون جور که وزیر گفت که یک دولت معقول و مسئول در سوریه به وجود بیاد که بشه باهاش رابطه دوستانه برقرار کرد. به همین رابطه اشاره کردید آقایون، با هم بمونید. میخوام یه تیکه از یه فایل صوتی از بنیامین نتانیاهو پخش کنم که همین دقایق پیش گفت اسرائیل خواستار برقراری رابطه با مخالفان حاکم در دمشق، اما هشدار داده که اگر اونها به جمهوری اسلامی اجازه حضور دوباره در سوریه بدن یا برای تهران امکان ارسال سلاح به حزب الله رو فراهم بکنن، اسرائیل پاسخی قهرآمیز نشون میده. ما هیچ قصدی برای مداخله در امور داخلی سوریه نداریم، اما مصمم هستیم که هر کاری برای تضمین امنیت خود انجام دهیم. ما نمی‌خواهیم این کشور به دست جهادگران بیفتد. ما خواهان رابطه با حکومت جدید سوریه هستیم، اما اگر آنها اجازه حضور مجدد به جمهوری اسلامی در این کشور بدهند با آن برخورد خواهیم کرد. سوریه نباید اجازه دهد تا تسلیحات ایران از این کشور برای حزب الله ارسال شود. اگر حمله‌ای به ما صورت بگیرد به آن قاطعانه پاسخ خواهیم داد و خاطیان بهای سنگینی خواهند پرداخت. آقای معماریان، دلیلی واقعا برای نگرانی در این زمینه وجود داره؟ چون می‌دونیم حاکمان فعلی سوریه خب دل خوشی نه از حزب الله دارن نه از جمهوری اسلامی. کاملا همینطور هست. واقعا در حقوق بین‌الملل ما چیزی نداریم که یک کشوری به یک کشور دیگه حمله بکنه. هیچ بندی در این زمینه نداریم، تبصره‌ای، ماده‌ای، قانونی نداریم که یک کشوری به یک کشور دیگه حمله بکنه، کشتیاشو غرق بکنه، منابع به هر حال اداریشو بزنه و خسارت جدی ایجاد کنه در شهرهای مختلف و به حال بگن که مثلا می‌خواستیم از سلاحاشون رو از بین ببریم، ولی یه سری تجهیزات و یه سری اماکن و یه سری به هر حال دارایی‌های سوری رو در واقع دارن نابود می‌کنن در طی روزهای گذشته و بگن که ما این کارو انجام میدیم که اگر یه وقت تصمیم گرفتن یه روزی حمله کنن به اسرائیل برای اسرائیل خطر باشن، اون خطر رو از بین ببریم. ببینید اینا چیزایی هستش که ممکن هستش که در داخل اسرائیل خریدار داشته باشه و به هر حال کمپینی هستش که آقای نتانیاهو ممکنه جلو ببره و توجیه کنه افکار عمومی داخل اسرائیل رو، ولی از نظر حقوق بین‌الملل این توجیهی نداره. بسیاری از اقداماتی که انجام میشه، کمان که بسیاری از اقداماتی که در کرانه باختری انجام شده در طی یک سال گذشته، بسیاری از اقداماتی که در غزه انجام شده، اینا توجیه قانونی نداره. الان در حال حاضر به خصوص ببینید الان یک تحول بسیار بزرگی در سوریه رخ داده و بسیاری نگران هستن که این حملات باعث بشه که شکاف‌های میان گروه‌های شورشی، معترض، معارض، کسایی که به هر حال الان رسیدن به قدرت در سوریه یا بعضیشون دارن می‌جنگن در قسمت شرقی کشور، شمالی کشور، ممکنه که شکاف‌ها رو تعمیق بده، ممکنه که اختلافات زیاد بکنه، ممکنه که به هر حال از این که یک به هر حال به یک شکل جدیدی از حکومت ما در سوریه داشته باشیم جلوگیری بکنه. برای خطرات بسیار زیاد داره. حالا اینو در هر قالبی می‌خوام بذاریم که اگر اسرائیل می‌خواد به هر حال پیشگیری بکنه، همین اظهاراتی که مطرح می‌کنه به نظر من خودش گویا هست، ولی اینکه خراب کردن منابع به هر حال منابع یک کشور دیگه به بهانه اینکه در آینده ممکن است یک کاری علیه کشور دیگه بکنن، این به نظر من اساسا هیچ مبنای حقوقی و مسئله جدی در واقع نیست. نظر واقع گرایانه هم اینطوری نیستش که در یک مثلا روند دموکراتیک یا یک بالاخره جریان اپوزیسیون مشروع دارای شناخت بین‌المللی اومده و قدرت رو در دست گرفته، گروهی الان عملا قدرت رو در دست داره که هنوز توسط بسیاری از قلمروهای دموکراتیک گروه تروریستی شناخته میشه و ناشناخته‌های زیادی وجود داره اینکه به کدام سمت خواهد رفت. یعنی از این منظر نمیشه درک کرد که چرا اسرائیل نگران هست. ببینید غرق کردن کشتی و منابع کشور دیگه، شما من میگم یعنی هیچ مبنا حقوقی نداره. در یک سال گذشته الان ICC
ICJ، دیوان بین‌المللی کیفری، نمیدونم سازمان عفو بین‌الملل، اینا همشون دارن میگن که اسرائیل متهم هست به نسل‌کشی در غزه. خب اسرائیل که قبول نداره این چیزا رو، ولی مسئله این هستش که به هر حال یک مبنای قانونی برای سری کارا وجود داشته باشه. من میگم که مبنای قانونی برای چنین کاری وجود نداره. درست هست اینکه این گروهی که ما در سوریه سر کار اومده، این گروه قطعا خب القاعده بوده و الان هم حرفه که در طی روزهای گذشته زدن بسیاری رو نگران کرده، در خصوص این که یعنی تمایلی که دارن برن به سمت اینکه مثلا یه جور طالبان جدیدی باشن در سوریه. این نگرانی‌ها وجود داره، ولی میگم که این اقدامات که داره انجام میشه به هر حال میتونه که تاثیر منفی بذاره. اسرائیل در طی یک سال گذشته، در طی سال‌های گذشته، هر وقت که لازم بوده سوریه در تیررسش بوده و صدها بار حمله کرده به سوریه و اون جاهایی که احساس می‌کرده تهدید رو زده، به جای دیگه منطقه اگه لازم بوده تهدید براش احساس می‌کرده حمله کرده. ولی مشخص است الان مشخص استش که از خلأ قدرتی که پیش اومده اسرائیل داره برای تحکیم به هر حال موقعیت خودش در منطقه استفاده می‌کنه. یک مسئله کاملا سیاسی هست و ربطی به این که مثلا به هر حال یک توجیه قانونی داشته باشه یا اینکه مثلا واقعا متعارف باشه در دنیا نداره. مثل که مثلا در ایران انقلاب میشد، یک کشور همسایه میاد تمام فرودگاه ایران رو میزد یا نیروی هوایی و دریایی ایران رو نابود میکرد، میگه برای اینکه ما نگرانی هستیم که مذهبی‌ها بیان و مثلا منطقه رو آتش بکشن. آقای سبتی، واقعا از این منظر نه تنها حسن نیتی اسرائیل داره نشون نمیده به دولت مردان جدید سوریه، بلکه اونها رو تا اندازه زیادی داره تحریک میکنه، نه؟ بله، از این نظر کاملا به نظر میاد که خب اسرائیل داره از فرصت استفاده میکنه. اما ببینید شما خاورمیانه رو واقعا بسنجید و ببینید چه جنگ‌های قبیله‌ای به وجود اومده در این چند سال اخیر. ای کاش، من الان در فکر خودم میگم، ای کاش هنوز سوریه اون سوریه سال 67 و سال 73 بود که دو کشور با هم می‌جنگیدن، نه اینکه هر دفعه یک قبیله‌ای بیاد و مثلا یک دستاندازی بکنه یا اینکه مثلا این کشور رو تبدیل کردن به پلی برای آوردن سلاح و پول به حزب الله و ازش سوء استفاده کردن. در واقع اسرائیل میخواد الان در واقع جون خودش رو به یک نحوی مثلا بیشتر نجات بده یا ثبات خودش رو بهتر بکنه، اما نه به خاطر اینکه ضد مردم سوریه هست یا ضد این گروه‌های جدید هست. این گروه‌های جدید رو باید بسنجیم، ببینیم شاید حتی از اون راه قدیمشون برگردن و مثل توبه بکنن و شاید اون جایزه‌ای هم که بر سرشون هست از طرف آمریکا مثلا این هم باطل بشه. اسرائیل از این نظرها کاری نداره، ولی همونطور که گفتم توانایی‌ها چیزیه که مشکل ایجاد میکنه. درست مثل این که مثلا اینجا در یک ضرب المثل هست که میگن دیروز یک مجرمی با یک چوب و چماقی راه میرفت، الان داره مثلا با یک RPG و یک سلاح پیشرفته راه میره. خب مسلما که آدم باید اون سلاح ازش بگیره، خنثی بکنه که صدمه بیشتری نخوره. این فکری هست که در فکر اسرائیلی ها هست. اگر مثلا به فرض من میگم این گروه ها مثلا وصل بشن به عربستان سعودی، به کشورهای آرومتر مثلا خلیج فارس که در پیمان ابراهیمی هستن و ملحق بشن به این پیمان و با اسرائیل رابطه خیلی خوبی برقرار بکنن، من حتی تعجب نمی کنم اگر حتی اسرائیل خسارت این مسائل رو به اونها بده، چون مسئله پول و مسئله ضرر زدن نیست. این کلمه منابع که دوست عزیز استفاده کردن، اینها منابع نیست، اینها منابع کشتار جمعیه. سلاح شیمیایی که در سوریه بوده و از بین نرفته بوده، حتی در اون سالها که قرار بود از بین بره و روسیه سر اوباما و سر دیگران رو کلاه گذاشت، اینها هنوز اونجا بودن و اینها رو باید حتما از بین میبرد که مبادا دست یک عده تندروتر بیفته. اگر اونها تندرو نباشن خب چه بهتر، بیان برای خودشون کشور درست کنن، حتی سلاح داشته باشن، سلاح متعارف داشته باشن برای دفاع از خودشون، هیچ مسئله‌ای نیست. اما این چیزها میتونه باعث نزدیکتر شدن این کشورها بشه. اما واقعا اگر بخوان به اون راه قدیمشون ادامه بدن، خب چه فرقی هست بین القاعده، حزب الله و دیگران؟ اینجا چند روز پیش یه نفر میگفت این گروه الله اکبر داد میزنه، اون یکی گروه هم الله اکبر داد میزنه. پس ما نمیدونیم با کی باید صحبت کنیم، با کی باید صلح بکنیم. ای کاش که روی اینها رو به صلح باشه. ممنونم از هر دوی شما آقایون. امید معماریان، روزنامه‌نگار از دیترویت، و بن سبتی، پژوهشگر ایران و اسرائیل از تل آویو.
سخنگوی دولت پزشکیان میگه در 3 روز گذشته و بعد از سقوط دولت بشار اسد 4000 شهروند ایرانی با 10 پرواز هواپیمایی ماهان از سوریه به ایران منتقل شدند. به گفته رسانه‌ها حدود 500 شهروند ایرانی دیگه همچنان در فرودگاه لاذقیه منتظر پرواز بازگشتند. فاطمه مهاجرانی در بخش دیگری از نشست خبریش عدم گفتگو با مردم و بی‌عملی قدرت ارتش رو عامل اصلی سقوط بشار اسد دونست و از هزینه‌های ایران در سوریه که به گفته او با توجه به منافع ملی انجام شده دفاع کرد. در همین حال 3 زندانی سیاسی در پیامی به مناسبت روز جهانی حقوق بشر و با اشاره به سقوط بشار اسد نوشتند این رویداد میتونه درسی برای دیکتاتوری حکومت خودکامه خامنه‌ای باشه. همزمان سازمان همبستگی جمهوری خواهان ایران هم در بیانیه‌ای با اشاره به سقوط حکومت و فرار بشار اسد از سوریه تاکید کرده بعد از اسد نوبت خامنه‌ای. این نهاد سیاسی در بیانیه‌اش با اشاره به هدر رفتن $10 میلیارد سرمایه‌گذاری در سوریه توسط جمهوری اسلامی نوشته فقط بدنامی و شرم مشارکت در کشتار، فساد و نقض حقوق مردم سوریه برای ایران باقی مونده. محسن سازگارا فعال سیاسی و عضو شورای مدیریت گذار و علی افشاری تحلیلگر سیاسی هر دو از واشنگتن با ما هستن. آقای سازگارا، چقدر به نظرتون واقع بینانه است، چقدر خوشبینانه است از سوی اپوزیسیون و فعالان سیاسی که فکر میکنن این روندی که در سوریه شروع شده میتونه در تهران هم ادامه پیدا کنه؟ به هر حال ببینید اتفاقی که افتاده نیست که محور مقاومت ویران شده و یک ستون سیاست خارجی جمهوری اسلامی و آقای خامنه‌ای شکسته از حماس و جهاد اسلامی شروع شد، بعد به حزب الله و حالا سوریه. بنابراین لاجرم وقتی شما شکست نظامی میخوری باید که چرخش‌های سیاسی رو انتظار داشته باشی. الان جمهوری اسلامی چه در عرصه سیاست خارجی میخواد بره با آمریکا بشینه بلکه تحریما شلتر بشه، ناچار اونجا به هر حال پوان بده. کارت نه نیروهای نیابتی دیگه دستشه، نه حتی کارت موشکی که دندونش رو شمردن گازی نمیتونه بگیره. بنابراین مونده همون کارت اتمی که معلوم نیست ازش بخرن. و چه در عرصه داخلی وقتی شکست بزرگی خورده یا بعد آقای خامنه‌ای جام زهر بخوره یا بپذیره که خیلی خوب یه سیاست غلطی بود و شکست خوردیم، حالا فردا معلوم میشه او چه خواهد گفت. یا اینکه اگر بخواد همین روال رو ادامه بده، هم داخل حکومتش مشکل ایجاد شده، کاملا الان 2 دسته شدن کسایی که داخل حکومت هستن در یه نگرش بزرگ و کلان، هم در بین مردم یک مطالبه ملی ایجاد شده که خب این همه سال بیش از 50 میلیارد دلار پول کشور، 6000 عضو به هر حال ایرانی بودن، سپاه، هزاران نفر، این همه فرصت سوزی ها چه شد؟ و حکومت با اگرم ظاهرا پاسخی نده این پرسش در بین مردم هست و به هر حال فشار میاره. آقای افشاری، الان به نظر میسه که حتی در داخل ایران هم حتی نزدیکترین چهره‌ها به حکومت هم تایید میکنن که سرمایه گذاریشون بازخوردی نداشته و ضربه بزرگی بوده به جمهوری اسلامی. از اینجا به بعد به نظرتون خامنه‌ای چطور بازی خواهد کرد با این تغییر معادلات در سوریه؟ در مورد آقای خامنه‌ای خب باید صبر کرد که فردا چه صحبتی میکنه. من به شخصا تردید دارم که یک تغییر اساسی و راهبردی در خامنه‌ای ایجاد بشه. به نظر من اون مهم نیست، مهم ضربات سنگینی هستش که جمهوری اسلامی خورده. حالا البته من قائل نیستم که الان مثلا جبهه مقاومت ویران شده، ولی ضربه اصلی خورده. ولی از زاویه ایران بهش نگاه بکنیم، یک بار دیگه عدم صلاحیت جمهوری اسلامی برای حکمرانی مشخص شده. یعنی این وضعیتی که ما الان داریم میبینیم این دستپخت هر دو جناح جمهوری اسلامی هم هست. یعنی این سیاست مخربی که نزدیک به 50 میلیارد دلار اموال کشور رو به باد داد. 50 میلیارد دلار رو فقط میخوام مقایسه کنیم دیگه. نیروگاه 10,000 مگاواتی بخوام تو ایران تأسیس بشه الان در حدود 7 میلیارد دلار هزینه شه. یعنی یه چیز در حدود 7 نیروگاه تو این کشور میشه ساخت. باز پالایشگاه‌های نفتی که 300,000 بشکه رو بتونه تولید بکنه در روز با مسائل تکمیلیش
چیزی در حدود 8 میلیارد دلار قیمتشه. ببینید چه بلایی بر سر کشور اومده. این پول رفته، بالاخره یه عده کشته شدن که حالا مدعی حکومت هستن، هر چقدر اینا بخوان روی خودشون نیارن، و بعد بدنامی باقی مونده. یعنی تنها کشوری که این مخالفان حمله به سفارتش کردن ایران بوده. خب این حکومت رو بیشتر در تعیین‌ها قرار میده. بعد یکی از بالاخره عوامل سقوط به لحاظ تاریخی نگاه بکنیم که شکست خوردن در جنگ‌ها هست. جمهوری اسلامی از طوفان الاقصی به این طرف شکست‌های متوالی رو خورده و باز از همه مهمتر معادلات روانی به نفع نیروهای خواهان تغییر در ساختاری و بزرگ تغییر پیدا کرده. یعنی الان ریزش در درون حکومت هم بیشتر میشه. بالاخره پدر مادر اون کسانی که به دروغ گفتن برای دفاع از حرم بچه‌هاشون رو بردن ولی برای قدرت طلبی و عظمت طلبی خامنه‌ای و توهماتش بود در پوشش بیداری اسلامی، اینا گریبان حکومت خواهند گرفت. تزلزل ایجاد شده در بین بدنه اونها. اون چیزی که حالا شاید بشه گفتش که واقع بینانه است، نه اینکه عیناً اتفاقاتی که در سوریه افتاد، ولی یک ویژگی مشترک بین این دو حکومت هست. به این دلیل ما معتقدیم که نفر بعدی باید خامنه‌ای باشه بعد از بشار اسد. این فرسوده شدن این حکومت‌های اقتدارگرا از این نوع هستش. بالاخره در طول 13 سال این بشار اسد در 2011 به مراتب در موقعیت قدرتمندتری بود. به لحاظ برخورداری از حمایت از ارتش، اعضای حزب بعث در 13 سال با مقاومتی متحدی که مردم سوریه اکثریتشون کردن دود شد، مثل برف آب شدن رفت. یعنی 1% جمعیت سوریه هم نیامد پای این آدم بیسته، تموم شدن. این اتفاق برای ایران هم میتونه بیفته و همین مسیری که مردم ایران انتخاب کردن این دیر و زود داره ولی سوخت و سوز نداره. از این لحاظ هستش که فکر میکنم که مسیر تغییر جمهوری اسلامی و گذار از کلیت اون به نظر من کوتاه‌تر شد. آقای سازگارا، الان روزهای اول هست، همه محتاطانه خوشبین هستند، ولی فراموش نکنیم چه کسانی فعلا زمام امور رو در دمشق به دست گرفتند. اگر اوضاع دست کم از منظر حقوق بشر، زندگی مردم، آزادی‌های مدنی بدتر از حتی دوران بشار اسد بشه یا حتی جنگ داخلی دوباره شعله بگیره، آیا اتفاقا شرایط مساعدی برای جمهوری اسلامی نخواهد بود که بگه ببینید بدون ما اوضاع سوریه بدتر از قبل شده؟ حتما جهت تبلیغی جمهوری اسلامی به این سمت خواهد رفت و اگر بین سناریوهایی که محتمل است در سوریه اتفاق بیفته، بدترین سناریو یعنی این کسایی که اومدن اسد رو به زیر کشیدن به جون هم بیفتن و یک جنگ داخلی مثل جنگ داخلی مثلا افغانستان و گروه‌های جهادی در بگیره بعد از سقوط کمونیستا در اونجا، این مطمئنا جمهوری اسلامی روی همین خط تبلیغی خواهد کوبید که بله من اگه برم اینجام جنگ داخلی میشه غیره. منتها من به اصطلاح دفع شر مقدر بکنم. ببینید شما تو اون منطقه دنیا، ما به عنوان ایران 3000 سال کشوریم، ملتیم، یک پارچگی داریم، ایرانی هستیم. از ایران شما بگذارید یک حوزه تمدنی بودیم. بقیه کشورها در شرقمون و در غربمون، حتی ترکیه، فقط مصر رو میشه استثناء کرد، همشون در فاصله جنگ اندکی قبل از جنگ بین‌الملل اول یا بعد از جنگ بین‌الملل اول با کاردستی انگلیس‌ها و فرانسوی‌ها ساخته شدن یا بعد از جنگ بین‌الملل دوم مثل مثلا اسرائیل یا پاکستان و غیره. بنابراین اینا خیلی هاشون در واقع سابق اصلا یک کشور نبودن، صدها مشکل دارن، بنابراین با ایران قابل مقایسه نیستن. دومش این که ما دیگه جامعه قبیلگی مثل سوریه یا لیبی یا غیره نیستیم یا عراق. ما مدت هاست از ساختارهای قبیلگی کشورمون عبور کرده. 74 تا 76% جمعیت 90 میلیونی ما در شهرها زندگی میکنن، روستاییامون به شهرها وصلن و در واقع یک طبقه متوسط بزرگ داریم و یک طبقه کارگر بزرگ داریم و ساختارهای اجتماعی، جامعه مدنی پیشرفته، حضور زنان، ده ها مسئله که به هر حال نشون میده این تبلیغ حکومت که من برم ایران میچسبه اینا تبلیغ بی اساسی است. مردم ما آماده ترین کشور منطقه برای یک گذار
به یک دموکراسی مانا و پایدار است. آقای افشاری، در ابتدای مقدمه اشاره کردم بیانیه‌ای همبستگی جمهوری خواهان ایران سازمان شما منتشر کرده. خود شما از اعضای هیئت مدیره‌اش هستید. در بخشی گفتید که اگر ادعاهای گروه‌هایی که فعلا زمام امور رو در دمشق به دست گرفتن درست باشه، میشه محتاطانه ازش استقبال کرد. چقدر واقعا امیدوار هستید که از این گروه‌های افراطی که دیدیم چه فجایعی در سوریه ایجاد کردن در بالای یک دهه گذشته، یک گروه رفرم شده با پذیرش بین‌المللی ظهور بکنه؟ ما در اون بیانیه هم گفتیم با بیم و امید ابراز امیدواری کردیم. چالش ها وجود داره، ابهامات وجود داره. البته در مورد این گروه ما یک سیر رو باید ببینیم، یعنی باید فکت ها رو ببینیم. اینا از 2015 به بعد که در ادلب دولت تشکیل دادن و بعد این ائتلاف تحریر شام رو درست کردن، خب یک تغییر ملموسی رو داشتن، یه ماکتی دارن. اون حکومت ادلبه، اون حکومت به افراطیگری طالبان علاقه داشتن که هیچی طالبان هم نبوده، از طالبان مدارای بیشتری داشته. بالاخره اونجا دختران هم در مدارس بودن، در دانشگاه ها بودن و بعد ما روندی رو در این چند روز شاهد بودیم، یعنی اتفاقات به حال خوبی رخ داده و واقعا هم یعنی غافلگیر کننده بوده. انتقال آرام انجام شده. معمولاً با توجه به جنگ داخلی این همه میزان کشتار، درگیری‌های فرقه‌ای انتظار می‌رفتش که حداقل ما شاهد انتقامگیری‌های گسترده‌ای باشیم. این رو ندیدیم. از وقتی که اینا حالت 2 هفته است، خیلی زوده، نمیشه قضاوت کرد، ولی به نظر من الان نباید در دام خوشبینی افتاد نه بدبینی، ما محتاطانه، ولی باید فکت‌ها هم دید. پیش داوری نمیشه کرد. ببینیم الان چه اتفاقاتی توی این تقریبا 2 هفته افتاده. آیا ما از این نوع اقدامات افراطی دیدیم و تا این لحظه ندیدیم؟ و بعد یه موازنه قوایی هم بالاخره بین این گروه ها هست. بنابراین به همون میزان که بر مبنای گذشته، بر مبنای تاریخ سوریه میشه نگران بود، ولی جای امیدواری هم وجود داره و آن چیزی که مهم هستش که به حال درس گرفته باشن. این مسئله مهمیه که مردم سوریه 13 ساله پیش از اونم بالاخره با حکومت سوریه چشیدن، دیدن که نتیجه این درگیری‌های فرقه‌ای، خشونت‌ها چیه یا نتیجه اقدامات اسلامگرایانه افراطی چه است. شاید اینها باعث بشه که یک نور امیدی در اونجا تابیده بشه. منتهای مراتب انتظارات هم باید واقع بینانه باشه، یعنی انتظار نباید داشته باشه که سوریه تبدیل به سوئیس بشه. سوریه همین که از وضعیتی بهتر، یعنی بتونه اون دولت رو بازسازی بکنه. و در حوزه آزادی‌های سیاسی و دموکراسی نمیشه الان انتظارات بالایی رو داشت. افراط‌گرایی اسلامی درش حاکم نباشه، این که نخواهن دنبال حجاب اجباری و احکام شرعی باشن، این مسائل رخ نده و کثرت‌گرایی در اونجا پذیرفته بشه، یه دولت غیر فرقه‌ای بیاد. یعنی همون که قطعنامه شورای امنیت سازمان ملل 2254 در اونجا رعایت بشه، یک گام به جلو هست، ولی چالش‌های جدی هست. ولی آن چیزی که مهم هست نجات سوریه، رهایی سوریه، حل مشکلات سوریه، یک شرط لازم داشت رفتن اسد بود و احیای حاکمیت ملیش بود که امیدواریم که همونجور که جمهوری اسلامی و روسیه خارج شدن، کشورهای دیگه نیان جایگزین بشن. ترکیه حالا بخواد اون نقش رو ایفا بکنه. این همه چالشایی هستش که ما در این بیانیه اشاره کردیم و به خصوص برخورد به حال توسعه طلبانه‌ای که متأسفانه دولت اسرائیل داره انجام میده و اون هم داره برای ملاحظات یک طرفه خودش به همون الگوی تاریخی زیاده خواهی هم داره مشکلاتی درست میکنه و کل ساختار دفاعی و نظامی سوریه رو داره از بین میبره. اینا همه بالاخره اون نکاتی است که باعث نگرانی شده. آقای سازگار، زیر 1 دقیقه میتونید بگید که اپوزیسیون ایرانی چه درسایی میتونن از اتفاقات اخیر سوریه بگیرن؟ من فکر کنم مهمترین درس این است که در سوریه در واقع اومدن این تحریر شام مثل یک تریگر بود. این نیست که اونا آزاد کرده باشن، مردم در واقع تریگر این مبارزات. فرض کنید مثل کشته شدن مهسا امینی یا خودسوزی مثلا اون جوان در تونس. این تریگر مردم پیوستن، نیروی مسلح هم پیوست در واقع، یا نجنگید، تسلیم شد. این اتفاق به نظر من در ایران حرکت مردم تعیین کننده اصلی است
و ریزش از حکومت و پیوستنشون به مردم. این به نظر ما اون درسی است که از اتفاقات سوریه میشه گرفت و این مدلی است که فکر میکنم ایران کاملا آبستن این حادثه هست. ممنونم از هر دوی شما. محسن سازگارا، فعال سیاسی و عضو شورای مدیریت گذار، و علی افشاری، تحلیلگر سیاسی، هر دو از واشنگتن دی سی ما بود. و ممنونم از شما که همراه ما بودید. برنامه رو با تصاویری زنده از دمشق به پایان میبریم.